من یه انگشتری که خود شهید به مناسبت روز مادر خیلی برام با ارزشه شما هدیه میدم. ای جانم زنده باشین الهی. انشاءالله که عاقبت بخیر بشه. قرآنم انشاءالله که به من نمیشه. ما در این قرآنم قرآن محسن جانه. بله اینو به خود من دادن که من از توش بخونم. من حالا این قرآنو خیلی هم برام با ارزش بود. حالا نو هم نیست بگم ولی هدیه با ارزشیه برام. به ایشون هدیه میدم. الهی قربونت برم. یه تشویقش خاطره هم من دارم. چون ماه رمضان است من یه خاطره از آقا محسن میگم که آقا محسن اذن شهادتشو تو مشهد از امام رضا و از من گرفت که همیشه میگفت من اذن شهادتمو تو مشهد از امام رضا و به دوستاش گفته بود. انشاءالله که همتون عاقبت به خیر بشین و مسیر شهدا رو ادامه. آشانم از اون دعایی که واسه آقا محسن کردی تو مشهد میخوام از اون دعاها واسه حق من و بچه‌ام هم بکنی ها. ازم میخواست که عاقبت به خیر بشه. پیش حضرت زینب روسفید بشه که به آرزوشم رسید. ابوذری اگه اجازه بدی من به نیابت از جمعی شهدا به نیابت از شهید حجتی میخوام پای مادرشون رو ببرم. نه ای خدا.